I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. درود دوستان، رایان هستم با شهرزاد. سلام. امروز قراره که براتون اولین ویدیو از مجموعه ویدیوهای زندگی در آمریکا رو بذاریم. قبلش باید یه توضیح کوتاه بدم. توضیحم این که این ویدیو قرار نیست که زندگی در آمریکا برای مهاجرا یا اینکه چه کاری باید بکنیم چه کاری نباید بکنیم از این جنس ویدیوها نیست. شوکه شده. از این تعداد از این جنس ویدیوها خیلی تا حالا گذاشته شده و تقریبا همه چی رو پوشش دادن بقیه دوستان. توی این ویدیو قراره راجع به زندگی تو آمریکا بعد از اینکه اینجا جا میافتید و با دوستای آمریکاییتون، با همکارای آمریکاییتون میرید بیرون، میگردید، آروم آروم با فرهنگشون آشنا میشید. در واقع راجع به اینه که ریزه‌کاری‌های فرهنگ آمریکایی چی هست. داشتیم فکر میکردیم که برای اولین ویدیو در چه موردی در واقع ویدیو رو بسازیم که چی بهتر از سوپر بول. ما اینجا تو وگاس زندگی میکنیم. همین یک شنبه پیش رو، یعنی در واقع فردا داره قراره که سوپر بول اینجا برگزار بشه و این یکی از مهمترین، اگه نگیم که مهمترین رویداد ورزشیه که تو آمریکا اتفاق میفته. بنابراین فکر کردیم که راجع به سوپر بول، این که اصلا این سوپر بول چی هست، از کجا شروع شده، چرا انقدر بزرگه، چرا انقدر برای آمریکایی‌ها مهمه، از اون مهمتر چرا برای بقیه دنیا اصلا مهم نیست. در مورد اینا می‌خوایم صحبت بکنیم. ما فقط اون شو باشه، فقط 7 تایم شو رو در واقع راجع به اونم صحبت می‌کنیم حتما. نکته دیگه در مورد کل این ویدیویی که قرار است راجع به سوپر بول باشه اینه که اینجا قرار نیست راجع به فوتبال آمریکایی، راجع به NFL، راجع به تاریخچه فوتبال آمریکایی، راجع به اینا قرار نیست صحبت کنیم. اون یه ویدیو جداگانه است که خود فوتبال آمریکایی رو معرفی میکنه، قوانینش از کجا به وجود اومده، الان کجاست، آیندهش چیه، چه کار میخوام بکنن در موردش و راجع به اینا صحبت میکنیم توی ویدیو دیگه. آیندهش هم بلدی؟ راجع به آیندهش هم بالاخره برنامه دارن، برنامه‌هایی که هستش رو میدونیم دیگه که چه کار میخوام بکنن تا حدودی، تا اون مقداریشو که میشه. اما اینجا فقط قراره راجع به خود سوپر بول و اینکه اصلا از کجا اومده و چی هست صحبت کنیم. بنابراین توی این شاید 15 تا 20 دقیقه آینده با ما همراه باشید. میپردازیم به بحث سوپر بول. ممنون که با مایید. خب گفتیم که اینجا قرار نیست که راجع به تاریخچه خود فوتبال آمریکایی صحبت کنیم. میخوایم بپردازیم به بحث سوپر بول. ولی مجبوریم که یه مقدار کوچیکی بگیم که اصلا از کجا شروع شده این جریان، به خاطر اینکه ربط داره به اینکه چطور سوپر بول شکل گرفت. این معلما شدی که میگفتن ما مبحثمون از اینا میخوایم درس جذاب باشه، اینجوری میشه اینجوری، ولی مجبوریم اینا رو بگیم. به قول دیگه میگن هر چی که قبل ولی یا اما میاد هیچ ارزشی نداره، اون چیزی که بعدش مهمه. بگذاریم از این. باشه، بیایم یه کوچولو فقط خیلی کوچیک از تاریخچه اون اول فوتبال. مهاجرای آمریکایی، مهاجرای اروپایی که اومدن آمریکا اولین بار، با خودشون ورزشاشون هم آوردن دیگه. اروپایی‌ها خب طبیعتا فوتبال، اون فوتبالی که تو ایران هم بهش میگن فوتبال ولی اینجا بهش میگن ساکر، براشون خیلی مهم بود. از اون طرف یه قسمت زیادی از این کسایی که اون اول مهاجرت کردن به آمریکا از انگلیس می اومدن یا از کشورهای وابسته به بریتانیا می اومدن. یه ورزش دیگه هم توی بریتانیا خیلی ورزش مهمیه، اونم راگبیه. اینا دوست داشتن که فوتبال و راگبی هر دو اینا رو مهیج‌تر و جالب‌تر بکنن. بنابراین اومدن گفتن که چطور ما بیایم این دوتا رو با هم ادغام کنیم. این شد که تو سال 1869 برای اولین بار فوتبال اروپایی و راگبی رو با هم قاطی کردن و بهش گفتن امریکن فوتبال. این که ما بهش میگیم فوتبال آمریکایی، دقیقاً اسم اولیه‌اش همین فوتبال آمریکایی بوده. ولی به مرور زمان به خاطر اینکه این ورزش مهمتری بوده تو این گوشه دنیا، اسمش شده فوتبال و مجبور شدن برای اون یکی ورزش یه اسم دیگه انتخاب کنن که اسمش رو گذاشتن ساکر. وقتی داری یه چیز جدید تولید میکنی یا اختراع میکنی باید براش اسم بذاری.
مشکلی که داشتن این بوده که فکر کنم با دست بازی میشده ولی نمیتونستمش بگن هندبال چون هندبال وجود داشته. و الان ساکر یعنی چی که اسممون کردن ساکر؟ توی ویدیویی که به تاریخچه فوتبال توی آمریکا میپردازیم حتما صحبت میکنیم. واو. یه قسمت خیلی مهم از فرهنگ آمریکایی همینجا مهمه که بهش اشاره کنیم اینه که آمریکا 4 تا ورزش اصلی داره. فوتبال که لیگش NFL، هاکی که لیگش NHL، بسکتبال که لیگش NBA و بیسبال که لیگش MLB. اون فوتبالی که تو اروپا میبینیم ما ورزش اونقدر محبوبی نبوده به صورت تاریخی تو آمریکا. الان دارن روش سرمایه گذاری میکنن مخصوصا توی ایالت‌های جنوبی که عده زیادی از آمریکای جنوبی میان توش. اون فوتبال یا ساکر محبوب تره. الان دارن سرمایه گذاری میکنن که اونو به عنوان ورزش پنجم در واقع معرفی بکنن. هر 4 تای اینا رو ما به تاریخچه‌ش و قوانینش و اینکه چطور بازی میشه میپردازیم تو ویدیوهای بعدی. فوتبال اولیه سال 1869 که شروع میشه با توپ فوتبال بازی میکردن، با توپ ساکر بازی میکردن، با توپ گرد و هر تیم 22 نفر بازیکن تو زمین داشته. زمین بزرگتر بوده و هر تیم 22 نفر 44 نفر اونجا داشتن. یعنی اندازه یه تیم کامل 2 برابر یه تیم فوتبال 11 کل زمین. به این شکلی که امروز میشناسیم فوتبال آمریکایی رو سال 1873 2 تا تیم دانشگاهی میان برای اولین بار به این شکل 11 نفره و با توپ راگبی اینا شروع میکنن بازی کردن. 1873 2 تا تیم دانشگاهی. 4 سال بعد در واقع به این شکلی که میشناسیمش امروز شکل میگیره. نه داشتم به این فکر کردم 1873 دانشگاه داشتن و دانشگاهشون تیم ورزشی داشته و یه تیم ورزشی رو بنیانگذاری کرد. بله، هاروارد، پرینستون، مکگیل کانادا اینا همه وجود داشتن. حتی اون زمان مکگیل کانادا هم همین فوتبال رو بازی میکردن ولی به مرور زمان تو طول تاریخ فوتبال اونا قوانینشون فرق داره با این فوتبال. بهش میگن کنادین فوتبال کانادایی و برای همینه که این لیگ مشترک نیست. باید بدونی که NBA تیم‌های کانادایی هم با تیم‌های آمریکایی بازی میکنن، لیگ مشترکه. NHL مشترکه، لیگ آگی. MLB لیگ بیسبال هم مشترکه. فوتبال تنها ورزشه که لیگ کانادا است یا لیگ آمریکا جداست چون قوانینشون فرق میکنه. جزئیات اون هم میگیم حتما. اینو بازی میکردن ولی در حد ورزش دانشگاهی و ورزش تفریحی و ورزش محلی و اینجور چیزا بوده. چیزی نبوده که به صورت حرفه‌ای بازی بشه. اولین بار که به صورت حرفه‌ای فوتبال بازی میشه سال 1920 یعنی بلافاصله بعد از جنگ جهانی اول بوده که این آقایی که تو عکس میبینید آقای جورج هالاس برای اولین بار این فوتبال و این لیگو به این شکلی که امروز میشناسیمش پایه‌گذاری میکنه. برای همین بهشون میگفتن آره اون زمان تیپا همه اینجوری بوده دیگه، کچلوار، پالتو. حالا این عکسی که هست چون مربی تیم شیکاگو بوده، خودش مربی تیم شیکاگو برز بوده و این عکس دقیقاً کنار زمین گرفته شده زمانی که مسابقه در حال برگزاریه. این مربی با این سبک کنار زمین. همه مربی‌ها اون زمان اینجوری بوده، همه مردم اینجوری بودن. نه فقط اینجا، ایران هم همینطور. خلاصه 1920 لیگ حرفه‌ای فوتبال تو آمریکا به اسم NFL National Football League پایه‌گذاری میشه توسط جورج هالاس و یه سری از دوستاش. اون زمان با 6 تا تیم شروع میکنن، به مرور زمان تیمای دیگه اضافه میشن بهشون، شهرهای دیگه، شهرهای بزرگتر. طبیعتا اون زمان همه تیمام توی سمت ساحل شرقی بودن. لس آنجلس فقط یه تیم داشته این طرف، خاطر اینکه این طرف ساحل شرقی میشه کجا؟ سمت باستون، نیویورک، فیلادلفیا، تمام اون طرف کنار اقیانوس اطلس. این طرف که ما هستیم ساحل غربی کنار اقیانوس آرامه و اینجا دیرتر شکل گرفت، اصلا با آمریکا اضافه شد دیگه. بنابراین شهرها کم جمعیت تر بوده اینجا. این لیگ پایه‌گذاری میشه 1920 و شروع میکنن بازی کردن. به مرور زمان جذابیت زیادی پیدا میکنه، مخصوصا بعد جنگ جهانی اول، تو فاصله 2 تا جنگ جهانی، زمانی که بهش میگن دوران رکود بزرگ، زمانی که مردم شدیداً با افسردگی درگیر بودن، اکثرا بیکار شده بودن. تو اون دوره اوضاع اقتصادی و زندگی آمریکا خیلی افتضاح. حتی
مهمترین دوره‌ایه که مهاجرت معکوس اتفاق میفته. یه عده از آمریکا برمیگردن به اروپا، با اینکه اروپا تازه جنگ جهانی اول رو زیر پشت سر گذاشته بود و خودش اوضاعش خوب نبود. اوضاع آمریکا خیلی خیلی بد بوده اون دوره و در واقع چیزی که آمریکا رو نجات میده چیه؟ جنگ جهانی دوم. جنگ جهانی دوم اقتصاد رو رو پا میکنه، مردم پول در میارن، یه عده میرن جنگ، مشغول میشن. اینه که میگن جنگ لازمه برای پیشرفت بشر، ولی این دوباره برای ویدیو دیگه است، از بحثمون خارج نشیم. خلاصه تو این دوره رکود بزرگ مردم کار دیگه نداشتن بکنن، اکثرا بیکار شده بودن و تفریح مردم رادیو بوده و تا یه حدود خیلی کمی تلویزیون. همه میشستن یک شنبه ها که به صورت سنتی این بازی برگزار میشده، یک شنبه ها میشستن پای رادیو، کل خانواده گزارش رادیویی این بازی‌های فوتبال NFL رو گوش میدن و طبیعتاً شروع میکنه به پول در آوردن NFL. چرا؟ چون میتونسته تبلیغ بگیره، چون بازیکن‌ها شروع میکنن به معروف شدن، مردم میرن لباس بازیکن‌ها یا جرسیشون رو بخرن که شما الان جرسی ریدرز رو پوشیدید، لباس تیم وگاس رو، و من تیشرت ریدرز رو که مال سال 2016 که ما توی پلی آف بودیم. مردم شروع میکنن خرید کردن اینا، رادیوها حق پخش بازی‌ها رو میخرن، تبلیغ میگیرن و شروع میکنه به درآمدزایی. طبیعتاً اتفاقی که میفته چیه؟ کپیتالیسم، سرمایه‌داری، نظام سرمایه‌داری. دولت هیچ دخالتی نداره. NFL یه شرکت خصوصیه که مالکای تیما با هم دیگه تشکیل دادن و درآمدش هم مال اوناست. 1920 NFL تشکیل میشه. 1920 NFL تشکیل میشه. ولی نه این NFLی که امروز میشناسیم. NFL با 6 تا تیم تشکیل میشه، آروم آروم میشن 12 تا تیم. این 12 تا تیم داشتن بازی میکردن با هم دیگه، مشکل خاصی هم نبوده، درآمد هم داشتن. اینجاست که یه عده دیگه که اونا هم فوتبال بازی میکردن ولی عضو NFL نبودن، میان میگن که ما هم بازی، اقتصاد آزاده دیگه، اینا هم که یک شنبه ها بازی میکنن فقط، ما میایم یه لیگ دیگه تشکیل میدیم، خودمون هم 6 تا تیمیم، ما یه لیگ دیگه تشکیل میدیم، ما شنبه ها بازی میکنیم و اسم لیگشون رو میذارن AFL، American Football League، National Football League versus American Football League. و شروع میکنن اونا بیان تو صحنه. مردم به عنوان مصرف کننده دنبال محصول خوبن دیگه، دنبال سرگرمی خوبن دیگه، میگن خب چه بهتر، هم شنبه فوتبال داریم حالا هم یک شنبه. هر دو اینا رو دنبال میکردن و AFL هم شروع میکنه به پول در آوردن. اما نکته اینجاست که بازیکن کمه. اون زمان مثل الان فوتبال به عنوان بازی که مردم برن بازی کنن به صورت حرفه‌ای محبوب نبوده. یادآوری کنم اون زمان حقوقایی که میگرفتن بازیکنان NFL در حد $700 $800 در سال بوده. یعنی اکثر بازیکنان NFL شغل دیگه داشتن. بازیکنان NFL وقتی اومده فوتبال بازی می‌کردن. مثلا ایران هم اون زمانی که میگن قدیم، زمانی که بازی می‌کردن، و مثلا پرسپولیس قدیم اون موقعی که پرسپولیس بوده و عبدو مثلا مالکش بوده، خیلی از اینا شغلای دیگه داشتن چون درآمدی که از فوتبال در می آوردن کافی نبوده. مثلا من خیلی زیاد شنیدم که مثلا علی پروین تعریف میکنه، میگه مهاجمای تیم چند تاشون راننده تاکسی بودن، میگه با تاکسی میومدن، لباس عوض میکردن، میومدن تو زمین بازی میکردن برای پرسپولیس. NFL هم دقیقاً همینجوری بوده، خیلیشون کارگر بودن. ما مثلا بازیکنای اسطوره‌ای داریم توی NFL که اون زمان برای شهرداری کار میکردن و آشغال جمع میکردن، ولی بازیکن NFL بودن همزمان. ببینید از کجا به کجا میرسه در عرض 100 سال، شاید 110 سال، حتی کمتر. خلاصه این AFL سال 1959، 39 سال بعد از تأسیس NFL، زمانی که NFL جا افتاده بود، یه آقایی به اسم لامار هانت میاد این رو در واقع راه اندازی میکنه که این آقای عینکی هستن که اینجا میبینیدشون و خودش هم مالک و مربی تیم کانزاس سیتی بوده. نکته جالب اینه یکی از تیمایی که امسال تو سوپربال بازی میکنه کانزاس سیتی چیفز دقیقاً. اینا میان اینجا این لیگ رو راه اندازی میکنن، لیگ AFL رو به موازات NFL. چیفز ویکی؟ نه اون ویکی همسایه طبقه پایین اونه، نه اون طرفدار برانکوز، تیم دنور کلرادو. ولی با ما توی گروه هم، با ریدرز توی گروه هم، هر دو اینا. چیفز هم با ما توی گروه.
خلاصه AFL هم شروع میکنه به درآمدزایی، اینا هم محبوب بودن. گفتم مشکل این بود که بازیکن به اندازه کافی نبود. به جایی میرسه که بازیکنایی که از دانشگاه میخواستن بیان بیرون هم AFL بهشون پیشنهاد میداده هم NFL و شروع میکنن رقابت کردن سر بازیکن‌ها که کی میتونه بازیکنای بهتری رو بگیره. جایی بوده که از هر دوتا پیشنهاد میگرفتن با بازیکن‌ها باید انتخاب میکردن، من میخوام برای AFL بازی کنم یا برای NFL. اونجا دستمزدشو نگاه میکنن. دقیقاً کپیتالیسم. اما کپیتالیسم یه روی دیگه هم داره. روی دیگه ای داره که بهش میگن مونوپولی، همون بازی مونوپولی که ما میگیم. یعنی اینکه شرکت‌های بزرگ، این کورپوریت‌ها میان با هم دیگه مچ میشن به ضرر مصرف کننده. میگن ما چرا داریم با هم رقابت میکنیم انقدر. این توی قانون آمریکا، توی قانون اقتصادی آمریکا ممنوعه، ولی مخلوط شدن دوتا لیگ ممنوع نیست. بنابراین NFL و AFL میان میگن این رقابت به نفع هیچ کدوم ما نیست. نظرتون چیه که ما بیایم کنار هم هر دومون یه لیگ رو در واقع تشکیل بدیم؟ این مذاکره ها که از سال 1965 67 اینا شروع میشه، یه 5-6 سالی طول میکشه. به طور رسمی سال 1970 دو تا لیگ AFL و NFL با هم دیگه مخلوط میشن، ادغام میشن. اصطلاح انگلیسیش مرج میشن، مرجر میگن بهش در واقع. اینا با هم دیگه مخلوط میشن هر دو زیر اسم NFL. اما تیم هایی که از NFL قدیمی می اومدن اسمشون میشه NFC National Football Conference. تیم هایی که از AFL می اومدن اسمشون میشه AFC American Football Conference. بنابراین میشن دو تا کنفرانس برای یک لیگ. اسم لیگ NFL، دو تا کنفرانس AFC و NFC هستن. این لیست تیماییه که امروز تو AFC و NFC بازی میکنن. هر کدوم از این دوتا کنفرانس در واقع زیر مجموعه شون 4 تا دیویژن دارن که بهش میگن North, East, South, West. NFC هم اگه نگاه کنین North, East, South, West. این دوتا لیگ بازی میکنن با هم دیگه توی برنامه هفتگی در طول سال. معمولاً بازی ها از سپتامبر، از اواخر آگوست اوایل سپتامبر شروع میشه، میاد میرسه به نوامبر. توی نوامبر و دسامبر وارد بحث پلی آف میشن که اونم الان میگیم که به چه شکل تا بیان برسن به سوپر. اینایی که توی یک زیر مجموعه هیچ وقت با هم مسابقه نمیدن؟ چرا؟ با هم حتی تیمای AFC با تیمای NFC هم مسابقه میدن، اما رقابتشون برای اینکه معلوم شه کی میره به پلی آف با گروه خودشونه فقط، نه با NFC. الان توی پلی آف یکی از AFC یکی از NFC تو سوپر بول. تو سوپر بول دقیقاً همینه. الان بریم جلوتر میگم دقیقاً چطور اتفاق میفته. این پراکندگی جغرافیایی تیم‌های الان NFL. نکته جالب اگه نگاه کنی همچنان ساحل شرقی بیشتر داره، همچنان ایالت‌های پرجمعیت قوی و پولدارتر تیم‌های بیشتری داره. مثلا کالیفرنیا 3 تا تیم داره. سان فرانسیسکو تیم 49رز رو داره. لس آنجلس خودش تنهایی 2 تا تیم داره، چارجرز و تیم دیگه‌اش چیه اگه گفتی؟ رمز. لس آنجلس رمز. منم باید یادم بیاد چون لوگوها رو میبینم. دقیقاً همین عکسی که الان برای شما اینجا تو تصویر گذاشتیم منم دارم همین رو نگاه میکنم. چرا این بالا و این وسطا تیمی نداریم؟ بحث جمعیت و پول. اینا ایالت‌های کوچیک‌تری هستن که پول کمتری دارن. مثلا نورث داکوتا و ساوت داکوتا رو هم دیگه 1,700,000 نفر جمعیتشون. کل ایالت. وقتی این دوتا رو با مونتانا با هم قاطی بکنی کل جمعیتشون میشه 2.5 میلیون نفر که هنوز 200,000 نفر کمتر از جمعیت وگاسه. برای اینه که این ایالت‌ها هیچ کدوم تیم ندارن. بلکه میای این طرف تو نیویورک دوباره 3 تا تیم داره، نیویورک جتس، نیویورک جاینتس و بافلو که شمال نیویورک در واقع ایالت نیویورک 3 تا تیم داره. یا مثلا وقتی که میایم پایین فلوریدا 3 تا تیم داره دوباره، جگوارز، بوکانیرز و دولفینز. این هم پراکندگی جغرافیایی تیم هست. اما لیگ چطور کار میکنه؟ امروز توی لیگ امروزی 32 تا تیم داریم توی NFL، 16 تا سهم NFC National Football Conference، 16 تا سهم AFC
امریکن فوتبال کانفرنس که این 16 تا توی 4 تا کانفرنس هر کدوم 4 تا تیم تقسیم میشن. مثلا تیم ما ریدرز توی AFC وست بازی میکنه کنار کانزاس سیتی چیفز، لاس وگاس ریدرز که تیم ماست، لس آنجلس چارجرز و دنور برانکوز که صحبت کردیم. ویکی همسایه پایینیمون طرفدار دنور برانکوزه. خب حالا اتفاقی که میفته و این لیگ چطور کار میکنه اینطوریه: هر تیمی اول فصل به صورت رندوم توی قرعه کشی برنامه‌اش مشخص میشه، هم با تیمای NFC بازی میکنه هم با تیمای AFC. اما نکته اینجاست که با 3 تا تیم دیگه‌ای که توی کانفرنس خودشون توی در واقع دیویژن خودشون هستن، 4 تا تیم توی دیویژن دیگه، با اون 3 تا تیم دیگه حتما 2 بار بازی میکنه، یه بار تو ورزشگاه خودش، یه بار تو ورزشگاه خودش. یعنی 6 تا بازی. من یه سوال بپرسم، توی هر گروه 4 تا میمونن دیگه، 4 تا تیم هستن، 2 تا از AFL هن، 2 تا از NFL. نه اینا جدان کامل از هم. NFC مثلا ما توی AFC وستیم، AFC وست 4 تا تیم توشه، ما هم گروهیم. خب تیم ما ریدرز با تیمای دیگه هم بازی میکنه، ولی با 3 تا تیم دیگه‌ای که توی AFC وست هستن باید رفت و برگشت 2 بار بازی بکنه. 6 تا بازی پس سهم اینا میشه، میمونه 12 تا بازی. 12 تا بازی دیگه رندومه، چون هر تیم 18 تا بازی میکنه تو فصل. اونجا دیگه اون 12 تا ممکنه با تیمای اون یکی دیویژن باشه، ممکنه با تیمای اون یکی کانفرنس باشه، هر اتفاق دیگه ممکنه بشه، چون رندومه کاملا. خب مثلا الان داریم اسکیجول همین سال گذشته ریدرز رو نگاه میکنیم. 3 تا بازی پری سیزن انجام دادن قبل از شروع رسمی سیزن. بعد از اون اولین بازیشون با دنور برانکوز بوده که توی دیویژن خودمونه. بعد با تیم ویسکانسین بازی کردن، گرین بی پکرز، با نیویورک جاینتس بازی کردن. این هفته یه هفته آف بودیم، همه تیم‌ها یه هفته آف میگیرن. بعدش با کولتس بازی کردیم، بعدش رفتیم با بافلو بازی کردیم، با نیو انگلند بازی کردیم، تیم باستون که پیتریاتس اسمشون، با نیویورک جتس بازی کردیم، با تیم مینسوتا بازی کردیم، وایکینگز. دوباره برگشتیم با دنور برانکوز بازی کردیم، بازی برگشتمون بوده. با استیلرز بازی کردیم که تیم پنسیلوانیاست، یکی از 2 تا تیم پنسیلوانیاست، پنسیلوانیا هم 2 تا تیم داره. تو با این لجی؟ با استیلرز یکی از تیمایی که من باشون خوب نیستم. آره. با تیم شیکاگو بازی کردیم، شیکاگو برز. با دالفینز بازی کردیم، تیم میامی توی فلوریدا. با چارجرز بازی کردیم که توی دیویژن خودمونه در واقع از لس آنجلس. بلافاصله رفتیم بازی برگشت با چارجرز بازی کردیم. بعد با تیم دیترویت بازی کردیم، لاینز. 2 تا بازی آخرمون با کانزاس سیتی رفت و برگشت بازی کردیم. اینم آخرین تیم دیویژنمون که بعد بازی می‌کردیم. پس 18 تا بازی می‌کنیم. پری سیزن حساب نیست. خب بر اساس برد و باختایی که توی سیزن عادی تیم‌ها به دست میارن، توی هر دیویژن یه تیم میشه تیم اول اون دیویژن توی 4 تا تیم. این 4 تا دیویژن داریم دیگه تو هر کانفرنس. این 4 تا مستقیم میرن تو پلی آف. خب 3 تا تیم دیگه، 3 تا از تیمای ممکنه دوم باشن یا حتی سوم، 3 تا تیم دیگه که بیشترین امتیاز آورده باشن اونا هم بهشون اضافه میشن. پس 7 تا تیم از هر کانفرنس میرن تو پلی آف. خب بسته به امتیازی که تو لیگ عادی به دست آورده باشن اینا رو دسته‌بندی میکنن، میگن این تیم اوله، تیم دوم، تیم سوم، تیم چهارم تا تیم هفتم. خب تیم اول لازم نیست تو دور اول پلی آف بازی بکنه، اون میره تو دور دوم منتظر میمونه. 6 تا تیم دیگه قوی ترین تیم با ضعیف ترین بازی میکنه. یعنی تیم دوم با تیم سوم، تیم هفتم بازی میکنه. مثلا امسال بافلو تیم دوم بوده تو کانفرنس تو سمت AFC. بافلو که تیم دوم بوده با پیتسبورگ که تیم هفتم بوده بازی میکنه. تیم سوم کانزاس سیتی با تیم ششم میامی بازی میکنه و تیم پنجم و چهارم هم با هم هیوستون و کلیولند اینا با هم دیگه بازی میکنن. برنده ها مشخص میشن، چند تا تیم میشن؟ 3 تا بازی، 3 تا تیم، 3 تا برنده. خب توی برنده ها ضعیفترینشون، مجددا ضعیفترینی که برده باشه میره با تیم اول بازی میکنه تو دوره بعد. مثلا اینجا هیوستون که تیم چهارم بوده برنده شده، اینجا مستقیم میره میخوره به بالتیمور که تیم اول بوده.
تیم سوم و دوم هم طبیعتا با هم بازی کردن. این میشه دور دوم پلی آف. برنده های اینا میان توی فینال کانفرنس با هم بازی میکنن. فینال کانفرنس رو که با هم بازی میکنن، قهرمان کانفرنس معلوم میشه، قهرمان AFC و از اون طرف قهرمان NFC مشخص میشن. این فینالا برای خودشون خیلی مهمن، بخاطر اینکه قبل از اینکه این دوتا لیگ با هم مرج بشن، قبل از سال 1970 این فینال در واقع فینال فوتبال بوده و اون که قهرمان میشده قهرمان بود، قهرمان کلی بوده، قهرمان AFC و قهرمان NFC. جالبه بدونی که کاپ هایی که اسم گذاری شده توی این فینال ها میدن به اسم مؤسسین این لیگاز هنوز. یعنی کاپ AFC بهش میگن کاپ لامار هانت، بهش میگن لامار هانت تروفی، و کاپ NFC بهش میگن، این هنوز هم لامار هانته، و کاپ NFC رو بهش میگن جورج هالاس تروفی. این جورج هالاس ببخشید اشتباه گفتم، ولی خیلی شبیه همن هر دو. الان شبیه همن کاملا، فقط اون یه نوار داره لامار هانت. پس اینا قهرمان میشن توی کانفرنس خودشون، کاپشون هم میگیرن که به اسم مؤسس اون لیگ در واقع هنوز. بعدش NFL اومد گفت که خب حالا قهرمان AFC هست، قهرمان NFC هست، ما کجا بفهمیم که کدوم تیم قهرمان کلی NFL شده؟ این دوتا قهرمان باید بیان با هم دیگه توی یک بازی، یه تک بازی، قهرمان کلی NFL رو مشخص کنن و اون بازی اسمش چیه؟ سوپر بول. الان میفهمی چرا بهش میگن سوپر بول. بخاطر اینکه از همه این قهرمانا، همه اینایی که توی دیویژنشون قهرمان شده بودن اول، باید بیان تو کانفرنسشون قهرمان بشن و دوتا قهرمان کانفرنس جلوی هم قرار بگیرن. نکته جالب راجع به بازی‌های آمریکا، این 4 تا لیگی که گفتیم، NHL هاکی، NFL فوتبال، NBA بسکتبال و MLB بیسبال، نتیجه مساوی وجود نداره. انقدر بازی میکنیم یه برنده مشخص بشه. اگه توی زمان عادی مشخص نشه میرن توی اوورتایم و انقدر اوورتایم بازی میکنن تا یه تیم برنده بشه. این نکته جالب راجع به همه فوتبال‌های، همه بازی‌هایی که توی آمریکا محبوبن، بازی ورزشی. قهرمان باید مشخص بشه، برنده باید مشخص بشه. انقدر بازی میکنیم تا یکی از پا بیفته. حالا این دوتا قهرمانای لیگ AFC و NFC، دوتا کانفرنس در واقع، حالا میان با هم بازی میکنن سوپر بول و چیزشون مشخص میشه. از همون 1970 که این دوتا ادغام شدن، از 1971 در واقع اینو شروع کردن بازی کردن این مسابقه رو. قهرمان اینا مشخص میشد و یه جامی هم بهش میدادن. این جامه ولی اسم نداشت. برای 2-3 سال اول اسمی نداشت، در واقع 3-4 سال اول. دوتا سوپر بول اول رو تیم گرین بی میبره، گرین بی پکرز از ایالت ویسکانسین، همون تیمی که یه جی سبز علامتشون. یه مربی خیلی افسانه‌ای داشتن اون موقع به اسم لومباردو. آقای لومباردو در واقع ایتالیایی بوده ولی شاید این وسط چیزی میکس داشته، ولی از فامیلیش که مشخصه دیگه، لومباردی مشخصه که ایتالیاییه دیگه فامیلیه. این آقای لومباردی میشه قهرمان دوتا سوپربال اول با گرین بی پکرز. این عکس قهرمانی دومشونه. از اونجایی که 2 بار پشت سر هم دوتا سوپربال اولو برده بوده، NFL میاد تصمیم میگیره که جام رو به اسم ایشون اسمگذاری کنه. واو. بنابراین اسم جامی که توی سوپربال میبرن میشه لومباردی تروفی، به اسم آقای لومباردی که دوتا جام اولو در واقع با تیم گرین بی پکرز قهرمان شده بوده. نکته جالب دیگه این، اگر دقت کرده باشی، جورج هالاس و لامار هانت جفت تروفی‌ها تو خالیه. آره. وقتی که میبرن قهرمان میشن جامی رو میگیرن که توپره، دقیقاً شبیه همونه، فقط ولی نامردی اونم خیلی و جنسش هم استیل و آلومینیومه در واقع، وزنش نسبتاً زیاده و این به این شکل هست که سوپر بول شکل میگیره. پس سوپر بول تاریخچه‌اش این که چرا اسمش سوپر بوله، به خاطر اینکه 2 تا قهرمانو میادن بازی می‌کردن و اسم جامش چیه. اما خود سوپر بول بالاخره تاریخچه داره دیگه، دارن از سال 1970 بازی میکنن. اینو 57 بار این برگزار شده، به خاطر جنگ جهانی وقفه افتاده توش.
حتی 11 سپتامبر باعث شد که وقفه‌ای نیفته، یکم دیرتر برگزار شد، اما اون سال هم برگزار شد. سال 2001 هم سوپربال برگزار شد. اوایل توی اواخر دسامبر برگزار می شده، ولی هی تیم‌ها که اضافه میشن به لیگ فصل عادی بیشتر طول میکشه، پلی آفا بیشتر طول میکشه، میاد میرسه به هفته اول ژانویه، میشه هفته دوم ژانویه، هفته آخر ژانویه. تا همین چند سال پیش هفته اول فوریه برگزار میشد. اون زمان 16 هفته بود، در واقع هر تیم 16 بار بازی میکرد در طول فصل. بعدن گفتن نه، حالا 18 بار میخوایم بازی کنیم، با 18 تا تیم بازی کنیم، باعث شد فصل طولانی تر شه. الان فعلا برای زمان فعلی هفته دوم فوریه برگزار میشه. بازم ممکنه تیم اضافه شه؟ دقیقاً الان صحبت اکسپنشن هست، صحبت این هست که کانادا بیاد قوانینش رو اصلاح بکنه، به شکل NFL بکنه و یه تعداد تیم بدن به کانادا، یه تعداد تیم بدن به مکزیک و 3 تا کشور با هم دیگه بازی کنن و بشه 40 تا تیم. برنامه اینه که 8 تا تیم اضافه بشه، 4 تا از کانادا بیان، 4 تا از مکزیک. الان 32 تا تیم داریم. داخلی دیگه فکر نکنم تیمی اضافه بشه. نه تیم‌ها جابجا میشن، ولی الان برنامه‌ای برای اضافه شدن تیم داخلی نیست. برنامه‌ای که هست الان برای اضافه شدن اون دو تاست. اما تاریخچه خود لیگ، تاریخچه خود سوپربال، جایزه کلی که میدن، جایزه که به تیم میدن، لومباردی تروفی است. ولی بازیکن‌ها بزرگترین افتخار تاریخ ورزشیشون رو کسب کردن. نمیشه که هیچ جایزه‌ای نگیرن. جایزه‌ای که توی تمام لیگ‌های حرفه‌ای آمریکا، اون 4 تا لیگی که گفتیم، به بازیکن‌ها به صورت انفرادی داده میشه، حلقه است. توی تمام این بازی‌ها وقتی که قهرمان میشن بهشون یک حلقه میدن. این حلقه طبیعتاً بعد بازی ساخته میشه، به خاطر اینکه لوگو تیم، اسم بازیکن، شماره بازیکن، تاریخی که برگزار شده، برای هر بازیکن اختصاصی، برای هر بازیکن اختصاصی تولید میشه. طلای واقعی، الماسای واقعی هستن، سنگای قیمتی که استفاده میشه رنگی، سنگای واقعی هستن. مثلا این رینگی که میبینی قهرمانی دوم کانزاس سیتیه. چی نشون میده؟ 2 تا توپ اون بالا هست به شکل الماس که نشون میده این قهرمانی دومشونه. لوگو تیم این وسطه که یه پیکانه و کیسی برای کانزاس سیتی. اسمشون چیفزه. چیفز به معنی رئیس قبیله، از سرخپوستی میاد و یه پیکانه در واقع آرمشون. و اسم بازیکن این مشخصا مال پاتریک ماهوم بوده، کوارتربکشون. شمارهش که شماره 15 هست و شعار تیم بی گریت. به ذخیره ها میدن؟ همه ذخیره ها و تیم مربیگری. تیم مربیگری. آره، یه لیست بلند بالا میدن به چیزا، یه تعدادی فکر کنم 100 خورده ای نفر رو تیم معرفی میکنه، فکر کنم 120 نفر رو معرفی میکنه و 120 حلقه ساخته میشه. ارزش هر کدوم از این حلقه ها چقدره؟ بیشتره. $30,000. قدیم ارزش‌های کمتری داشته طبیعتاً ساختش اینا، بعد به مرور هی بهتر شدن، هی فنسی تر شدن، هی بهش بیشتر رسیدن. مثلا یه نمونه دیگه این حلقه قهرمانی تامپا بی بوکانیرز، دومین قهرمانیشون بوده مجددا. 2 تا الماس خالی میذاشتی ببینیم چی کار کردی اون زیر. که متعلق بوده به تام بریدی که شماره 12 رو میپوشیده. شعار تیمشون وان تیم، یک تیم، مثلا همه برای یکی، مثلا این تحت لفظی. و تام بریدی تو اون بازی MVP یا Most Valuable Player هم شده. که تام بریدی همونی که تو فیلم تد. بله تو فیلم تد هم بهش میپردازن. حالا جلوتر بریم نکته جالب داره راجع به تام بریدی، حتما راجع به تام بریدی باید صحبت بکنیم. امسال تیم کانزاس سیتی چیفز که قهرمان AFC شدن و سان فرانسیسکو 49ers که قهرمان NFC شدن، قراره با هم دیگه فردا توی لاس وگاس بازی کنن. چرا توی لاس وگاس؟ کجا بازی کنن؟ شهرام به صورت رندوم انتخاب میشن، یعنی رندوم که رای گیری میشه، مثلا انتخاب میزبان جام جهانی یا میزبان المپیک. همه تیم‌ها جمع میشن، رای گیری میکنن، اونایی که درخواست داده بودن درخواستاشون رو مطرح میکنن. این اولین باره که تو وگاس قرار برگزار بشه، ولی همین الان صحبتش هست که 2029 یا 2030 برگردن وگاس، یعنی توی 5 تا 6 سال آینده دوباره برمیگردن. امسال دیگه نباید بازی میکردم، فرمول 1 رو داشتم. آره، راجع فرمول 1 قراره ویدیو بذاریم. باشه دیگه. حالا
کانزاس سیتی که بهتون گفتم اسم تیم چیفز، از فرهنگ سرخپوستی که سرخپوستا تو منطقه زمینای زیادی داشتن میاد. آرمشون هم که یک نوک پیکانه یا اروه. سان فرانسیسکو اسم تیمشون سان فرانسیسکو 49ers. دلیل 49ers چیه؟ سان فرانسیسکو اگه بدونید بهش میگن شهر طلا یا شهر طلایی دیگه. سان فرانسیسکو زمانی که تب طلا آمریکا رو گرفته بود شکل گرفت. مردم اومدن کالیفرنیا برای اینکه طلا پیدا کنن، معدن طلا پیدا کنن و یه شب پولدار شن. اون دوره رو بهش میگن گولد راش یا دوره تب طلا. اوج اون دوران زمانی که مردم اومدن به سمت شرق و شمال کالیفرنیا ساکن شدن و شهر سان فرانسیسکو به وجود اومد سال 1849 بود. و از مردمی که اون زمان اومده بودن به سان فرانسیسکو و در واقع پایه‌گذارای سان فرانسیسکو بودن بهشون میگفتن 49ers. الان 49 ها دقیقاً مثلا ما که میگیم دهه 60 ها اینا میگن 49. وقتی ریفر میدن به این، مثلا شما تو سان فرانسیسکو ممکنه با یکی صحبت کنید که سان فرانسیسکو زندگی میکنه، ازش بپرسید که خیلی وقت اینجا زندگی میکنی، بگه اجداد من 49ers بودن، یعنی اجداد من این شهر رو به وجود آوردن، من انقدر مدته که اینجا زندگی میکنم. پس اگه اینو شنیدید منظور اینه وقتی ما میگیم زندگی در آمریکا، آشنایی با ریزکاری‌های فرهنگ آمریکا، منظورمون این صحبت‌ها بوده تو این ویدیو، نه اینکه تکستون رو چطور پر کنید یا چطور گرین کارت بگیرید. اینا رو هم ممکنه تو آینده صحبت بکنیم، ولی بحث این ویدیوها این نیست. پس با سان فرانسیسکو آشنا شدیم، با 49ers، با چیفز آشنا شدیم. بازی هم که قراره فردا برگزار بشه. مهمترین بازیکنای این تیم‌ها، مهمترین بازیکنای سان فرانسیسکو، اول کوارتربکشونه که همینجا عکسش رو با جام قهرمانی NFC می‌بینید، با جورج هالاس تروفی می‌بینید. اسمش از براک پرادی یا پرودی، دسته به نوع تلفظ خودش پرودی تلفظ میکنه ولی خیلی از گزارشگرا پرادی میگن بهش. پرودی فقط 24 سالشه و الان تازه 3 فصله که برای سان فرانسیسکو بازی میکنه و امسال تونسته ببرتشون به سوپر بول. رو کلاهش هم اینجا میبینید که نوشته کانفرنس چمپیونز، سان فرانسیسکو کانفرنس چمپیونز. دلیلش اینه. صحبت از کلاه شد. این کلاهای وین با آرمش این طرفه یا این طرف؟ این طرفه. با آرم سوپر بول 58. از این کلاها یه تعدادی ما داریم که قرار قرعه کشی بکنیم، بدیم به کسایی که کانال رو سابسکرایب میکنن و صفحه اینستاگرام ما رو دنبال میکنن. بنابراین کانال رو سابسکرایب کنید، بهتون خبر میدیم که چطور قراره این قرعه کشی اتفاق بیفته و چطور قراره برسید به این کلاها. همه جای دنیا از جمله ایران هم میفرستیمشون. بله. قیمتش هم بگو. این کلاه هم چون کلاه رسمی سوپر بال هستن اینجا تو وگاس، قیمتشون الان اگه بخواید بخریدشون الان تو فروشگاه هستن و قیمتشون $45. ممکنه بعداً چون ارزش کلکسیونی پیدا میکنن، ممکنه که نه، قطعاً ارزش بیشتری پیدا کنن. براک رو معرفی کردیم. نفر بعدی لاین بکرشونه نیک بوسا. نیک بوسا هم 26 سالشه فقط. اینا رو 26 سالشه و کاپیتان تیم هم هست. کاپیتان توی فوتبال آمریکا همونجوری که تو این عکس میبینید با یه پچ مشخص میشه که حرف سی رو نوشته روی لباسشون و زیرش ستاره داره. اون ستاره نشون میده که چه تعداد سالی کاپیتان تیم بوده. الان روی این پچ اگه ببینید یه ستاره طلایی فقط است. اولین سالش که کاپیتان تیم شده تو 26 سال. از اون طرف تیم کانزاس سیتی طبیعتاً کوارتربکشون که خیلی معروفه، پاتریک ماهوم، 5 سال برای این تیم بازی میکنه. هر 5 سال رو کاپیتانشون بوده. همونجوری که رو بچش میبینی قبلا یه بار قهرمان سوپر بول شده، 2 بار رفته سوپر بول و 1 بار هم قهرمان شده. 1 بار رو باختن به تیم فیلادلفیا، باختن اون بار رو. و نفر دومی که اخیراً هم خیلی معروف شده، تراویس کلسی. تراویس کلسی تاید اند کانزاس سیتی، بازیکن خیلی خوبیه. از تایدن معرفی میکنم بعداً تو اون ویدیویی که قرار راجع به فوتبال و قوانینش باشه. پستا رو معرفی میکنم. پستا خیلی پیچیده میشه. این الان ویدیو 4 ساعت میشه. اون خودش یه ویدیو طولانی. همین الانم قرار بود 10 دقیقه باشه. 1 ساعت داری. تاید اند کانزاس سیتی تراویس کلسی یه خانواده پولدار نه فوتبالی میاد.
پدرش فوتبالی بوده، برادرش همین الان برای تیم فیلادلفیا بازی میکنه. اون سوپربالی که گفتم کانزاس سیتی با فیلادلفیا بازی کرد و باخت، دو تا برادر جلوی هم بازی کردن و فیلادلفیا برد. برادر بزرگترش تو فیلادلفیا بازی میکنه. این چند سالشه؟ تراویس هم فکر کنم 28 29 سالشه. نکته جالبی که داره و اخیراً خیلی توی بورس اومده اینه که چند ماهیه که شده دوست پسر خانم تیلور سویفت و تیلور سویفت هم همه مسابقه ها میاد. مثلا همینجا AFC چمپیونشیپ همه مسابقه که هفته پیش برگزار شد و قهرمان 2 هفته پیش برگزار شد و قهرمان AFC شدن. این عکسیه که بعد بازی گرفتن. کلاهش هم می‌بینید AFC چمپیونز، روی تیشرتش هم هست. تیلور سویفت وین موند. تیلور سویفت هتل ما میمونه ولی الان این اطلاعات نباید ما روی چیز بگیم، این جزء کانفیدنشیالیتی چیز هتل، رو آنتن نباید ما بگیم، رو آنتن زنده. ولی فکر نکنم ما از اونجایی که خیلی بیننده داشته باشیم مسئله آره تیم‌ها هر دو تا تیم تو استریپ نمیمونن. اینا دوباره جزئیات دیگه‌ای که الان مهم نیست، بعداً توی معرفی فوتبال میگیم. ولی خود تیلور سویفت داره تو هتل ما الان. اینم بازیکن دومی است که برای کانزاس سیتی بازی میکنه. اما پر افتخارترین تیم‌ها توی سوپربال دو تا تیم هستن که 6 بار قهرمان سوپربال شدن. اولیشون تیم نیو انگلند یا همون تیم باستون پیتریوتس که سال 2001، 2003، 2004، 2014، 2016 و 2018 قهرمان سوپربال شدن. اگه ببینید تمام این سال 17 سال فاصله است. تمام این 17 سال تمام این قهرمانیایی که اینا آوردن با تام بریدی بوده. از سال 2001 تا 2018 17 سال برای این تیم بازی کرد و 17 سال براشون 6 تا قهرمانی سوپربال آورد. تیم دیگه استیلرز هستن، تیم پیتسبورگ پنسیلوانیا که اینا 1975 1976 79 80 2006 و 2009 قهرمان سوپربال شدن. همین الان گفتیم تام بریدی 17 سال برای اون تیم بازی کرد و توی اون 17 سال 6 تا قهرمانی براشون آورد. بعد از 17 سال توی مذاکره ها به نتیجه نرسیدن برای حقوقش و جدا شد از اون تیم. رفت برای تیم تامپا بی باکانیرز بازی کرد. تو سال اولی که برای تامپا بی بازی میکرد بردشون سوپربال و قهرمان سوپربال شد. بعد 17 سال. بعد 17 تو 18مین سالش با تیم جدید. نکته همینه که پر افتخارترین تیم‌های NFL 6 بار قهرمان شدن ولی تام بریدی تنهایی 7 بار قهرمان سوپربال شده و اینجا 7 تا رینگش رو می‌بینی. 7 تا رینگ، 6 تا با پیتریوتس و یه دونه رینگ با تامپا بی باکانیرز داره. ایشون هم که آقای تام بریدی هستن که به جریان ارجاع میدیم به فیلم تد صحبت کردی باهاش. این بود کل صحبت ها راجع به اینکه سوپربال چی هست، از کجا به وجود اومده، چطور تیم‌ها انتخاب میشن که به اینجا برسن، امسال چه تیمایی بازی میکنن، پر افتخارترین تیم‌ها کی هستن و پر افتخارترین شخص کی هست. اگه بخوایم سوپربال رو توی کلمه خلاصه بکنیم باید بگیم تام بریدی در واقع. و این میشه حسن ختام ویدیو. خلاصه این ویدیو. امیدوارم خوشتون اومده باشه. امیدوارم شما خوشتون اومده باشه از اطلاعاتی که بیشترش فکر کنم برای اولین بار میگرفتی. این سبک ویدیوها رو اگه دوست دارید راجبش صحبت کنید با ما توی کامنت ها، توی صفحه اینستاگراممون. صفحه اینستاگرام رو این پایین میذاریم، ویدیوهای دیگه‌ای که داریم و این بالا میذاریم لینک هاشونو و به ما بگید که چه سبک ویدیوهایی دوست دارید. ما هم توی همون زمینه‌ها براتون ویدیو میسازیم. من که خیلی نقش پررنگ و فعالی داشتم، حتما کمک میکنم. الان میتونید راجع به لایک و سابسکرایب شما بگید. آها لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید، ما رو حمایت کنید، ویدیوهای بیشتر براتون بفرست. درست نه آقا میشه اینجاشو کات کنی؟ نه کات نمی‌کنیم، ویدیوهای بیشتر براتون درست کنیم و بذاریم اینجا. خیلی دوست دارم. دوباره من رایانم، این شهرزاده و آقا حمایت کنید، منم علاقه‌مند بشم بیام ادامه بدم، باشم تو ویدیوها، سرخورده نشم، بگم هیچکی ویدیوهای ما رو نگاه نمی‌کنه، هیچکی منو دوست نداره، همه تو رو دوست دارم. باشه؟ ممنون که با ما بودید. رایان، شهرزاد، اینجا SNR شوه. مراقب خودتون باشید تا ویدیوهای بعدی. خداحافظ.